اکنون به بارگاه پیر طوس حکیم منصور ابن حسن موسوم به ابوالقاسم فردوسی ستاره فروزان شعر و ادب پارسی می رویم. حماسه سرای بی بدیل خاک مقدس وطن و یکی از نامدارترین شاعران جهان که در سال 319 خورشیدی در روستای باج شهرستان طوس خراسان در خانواده‌ای از طبقه دهقانان پا به عرصه وجود گذاشت. شاهنامه مشهورترین سروده این حکیم عالی قدر و یکی از گرانبهاترین آثار ادبی کهن پارسی است. منظومه ای شامل 60,000 بیت شعر که دارای 3 دوره اساطیری، پهلوانی و تاریخی است. چنان که از گفته خود او در شاهنامه برمی آید، مدتها در جستجوی این کتاب بوده است و پس از یافتن دستمایه های اصلی داستان های شاهنامه نزدیک به 30 سال از بهترین ایام خود را وقف این کار کرده است. خود او می گوید: بسی رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بناهای آباد گردد خراب ز باران و از تابش آفتاب. پیفکندم از نظم کاخی بلند که از باد و باران نیابد گزند. هر آن کس که دارد هوش و رأی و دین پس از مرگ بر من کند آفرین. ایران فدای اشک و خنده تو، دل پر و تپنده تو، فدای حسرت و امیدت، رهایی رمنده تو، رهایی رمنده تو. این استاد عالی قدر با خلق شاهنامه نه تنها نفسی تازه به شعر و ادب پارسی دمیده و لقب بزرگ شاعر ملی میهنی را از آن خود کرده، بلکه تاریخ، زبان، هویت و ملیت ایرانی را برای همیشه زنده نگاه داشته و جاودانه ساخته است. وفات این اسطوره ادب پارسی در سال 411 و یا 416 هجری قمری اتفاق افتاده و آرامگاه پرزوار او در باغ متعلق به خودش در شهر طوس استان خراسان رضوی قرار دارد. مراسم بزرگ داشته این حماسه سرای بیمانند پارسی در 25 اردیبهشت ماه هر سال که روز فردوسی نامیده می شود در دانشگاه ها و انجمن های پژوهشی میهنمان برگزار می شود. نگاه این ابرمرد شعر و ادب به خرد و خردگرایی چنین است: بگو تا چه داری بیار از خرد، که گوش نیوشنده زو برخورد. خرد زنده جاودانی شناس، خرد مایه زندگانی شناس. از او شادمانی و زویت غمیست، از اویت فزونی و زویت کمیست. چه گفتان هنرمند مرد خرد، که دانا ز گفتار او برخورد. کسی کو خرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خیش ریش. هوشیوار دیوانه خواند ورا، همان خیش بیگانه داند ورا. همیشه خرد را تو دستور دار، بدو جانت از ناسزا دور دار. ز هر دانشی چون سخن بشنوی، ز آموختن یک زمان نغنوی. به رنج اندر آری تنت را رواست، که خود رنج بردن به دانش سزاست.
به رنج اندر است ای خردمند، گنج نیابد کسی گنج نابرده رنج. بیاموز و بشنو ز هر دانشی، بیابی ز هر دانشی رامشی. ز جود و ز بخشش میاسای هیچ، همه دانش و داد دادن بسیج. دگر با خردمند مردم نشین، که نادان نباشد بر آیین و دین. که دانا اگر دشمن جان بود، به از دوست مردی که نادان بود. مرا مرگ بهتر از این زندگی، که سالار باشم کنم بندگی. یکی داستان زد بر این بر پلنگ، چو با شیر جنگی برآمد به جنگ. به نامر بریزی مرا گفت خون، به از زندگانی به ننگ اندرون. میاسای زاموختن یک زمان، ز دانش میفکن دل اندر گمان. چو گویی که بام خرد توختم، همه هرچه بایستم آموختم. یکی نغز بازی کند روزگار، که بنشاندت پیش آموزگار. این حکیم گرانمایه در مقابله با ظلم و سرنگون کردن ظالم در داستان ضحاک چنین می سراید: چو از روزگارش 40 سال ماند، نگر تا به سر برش یزدان چه راند. در ایوان شاهی شبی دیر یاز، به خواب اندرون بود با ارنواز. چنان دید که از کاخ شاهنشهان، 3 جنگی پدید آمدی ناگهان. 2 مهتر یکی کهتر اندر میان، به بالای سرو و به فر کیان. کمر بستن و رفتن شاهوار، به چنگ اندرون گرزه گاوسار. دمان پیش ضحاک رفتی به جنگ، نهادی به گردن برش پالهنگ. همی تاختی تا دماوند کوه، کشان و دوان از پس اندر گروه. بپیچید ضحاک بیدادگر، بدریدش از هول گفتی جگر. چو کاوه برون شد ز درگاه شاه، برو انجمن گشت بازارگاه. همی برخروشید و فریاد خواند، جهان را سراسر سوی داد خواند. از آن چرم کاهنگران پشت پای، بپوشند هنگام زخم درای. همان کاوه آن بر سر نیزه کرد، همان گه ز بازار برخاست گرد. خروشان همی رفت نیزه به دست، که ای نامداران یزدان پرست. کسی کو هوای فریدون کند، دل از بند ضحاک بیرون کند. بپویید کین مهتر اهریمن است، جهان آفرین را به دل دشمن است. بدان بیبها ناسزاوار پوست، پدید آمد آوای دشمن ز دوست. همی رفت پیشندرون مرد گرد، جهانی برو انجمن شد نخورد. بدانست خود کافریدون کجاست، سر اندر کشید و همی رفت راست. ز 1 میل کرد آفریدون نگاه، یکی کاخ دیدن در آن شهر شاه. فروزنده چون مشتری بر سپهر، همه جای شادی و آرام و مهر. که ایوانش بر طرز کیوان نمود، که گفتی 3 ستاره بخواهد بسود. بدانست کان خانه اژدهاست، که جای بزرگی و جای بهاست. به یارانش گفتن که بر تیر خاک، برارد چنین برز جای از مقاک.
بترسم همین زان که با او جهان مگر راز دارد یکی در نهان. بیاید که ما را بدین جای تنگ شتابیدن آید به روز درنگ. بگفت و به گرز گران دست برد، انان باره تیزتک را سپرد. تو گفتی یکی آتشستی درست که پیش نگهبان ایوان برست. گران گرز برداشت از پیش زین، تو گفتی همی برنوردد زمین. کس از روزبانان به در برنماند، فریدون جهان آفرین را بخواند. به اسب اندر آمد به کاخ بزرگ، جهان ناسپرده جوان سترگ. تلسمی که ضحاک سازیده بود، سرش با آسمان برفرازیده بود. فریدون ز بالا فرود آورید که آن جز به نام جهاندار دید. و از آن جادوان کندر ایوان بودند، همه نامور نر دیوان بودند. سرانشان به گرز گران کرد پست، نشست از بر گاه جادو پرست. مرد پرگوهر، ای خاک سر چشمه ها،